یه پسره که پرسه میزنه همش بیرون خونه، قدم بر میداره واسه فرداش، نه اینکه با چند تا کتاب کوچر منتظر روز شانسش بمونه. از همه جا رونده، اگه ازش داری خورده برده بهم بگو، میرسونم بهش میرسونم بهش. از صبح تا شب همش به تو خیابونا، با یه هدست و آلبومای ماب دیپ و توپاک، هیچ فرقی ندیده، همیشه همین بوده شبا و روزاش. این دنیا پوچ و کوتاست، وقتی میمیرن اون بیرون هر روز سر ندونم کاریه. امثال من و شما این دیگه ربطی نداره به عدالت خدا. خدا تو راه تکمیل خلقت آفرید انسانم دست و زد به ساخت تیر و سلاح، تا خودش و دورش و دنیاشو بده بگاه. سخته تلخه ولی خو هستش، این یه جنگه هیچ کس ازش در امان نی. سرباز دور خونه میتونه تو چش تک تک هم رزماش ترسو بخونه، تا ته این جنگ اون میمونه، تو گوشش هم ندای پیروزیه که فراوونه. رفیقشو از دست داد، رویاشو باخت، اما دستاش همیشه همراشه، قلبشم تو چند راهه و گهگاهی میگیره اون قلم به دست و مینویسه روی کاغذ درداش از دردا. ولی خو این یه جرمه و منم مجرم. مثل بقیه میبینه، مثل بقیه راه میره، ولی به طور کل اون توی دنیای دیگه است.